شما بخوای به پروردگار عالم برسی، نزدیک بشی، از خدا ببری، بعضی از ویژگی ها هست که باید شبیه خدا بشی، بعضی از ویژگی ها هست که دقیقاً برعکس خدا داره تو نباید داشته باشی، برعکس خدا باید بشی. خدا مهربانه، خود شما هم باید مهربون باشی. هرچی مهربون تر، تناسب بیشتر، این چسبندگی شما به خدا بیشتر، تقرب شما به خدا بیشتر. خدا بخشنده است، شما هم بخشنده باش. خدا عالمه، شما هم بر حد خودت عالم باش. خدا حساب شده رفتار میکن، شما هم در حد خودت حساب شده رفتار کن. اینا اون صفاتی است که فرمود تخلقوا به اخلاق الله، به اخلاق خدا شبیه کنید خودتونو. ولی بعضی از ویژگی هایی هست که پروردگار عالم داره، شما اصلا نباید داشته باشی، اصلا نباید بری طرفش. تنها چیزی که نباید داشته باشیم شبیه خدا، بلکه برعکسش باید داشته باشیم، این موضوع تکبری که حتما شنیدین. تو متکبر باشی، خدا از تو بدش میاد، بوی بهشتم نمیذاره به مشامت برسه. تو واقعا تواضع داری به خدا یا نه؟ این تواضع دروغ و راست داره و درجه داره. تواضع تو میخوای به خدا اثبات کنی، محوری در این امتحانش اینه. میفرماد تو میخوای در مقابل من تواضع کنی، به ولی من تواضع کن، من ببینم. بعد تازه روز اول تواضع میکنی، بازیت هم میده. نکنه به ریش سفیدی ایشونه. امام رضا علیه السلام در بین امامان ما بیشترین اعتبار رو داشتن، از یه لحاظایی خودشون هم تصریح میفرمایند. و امام رضا علیه السلام میفرمایند مأمون تو برای من کاری نکردیم، من بر استر خودم نشسته بودم، دست خطم و شرق و غرب عالم نگاه میکردن و شیعه رسیده به امام رضا، امام بعدی 9 سالش. خدایا یه کارایی میکنی، اصلا نمیخوای شما خودت نمیخوای همکاری بکنی. راست میگی، به خدا تواضع داری، به ولی من تواضع کن ببینم. بعد میگیم چشم آقا ما به این ولی شما تواضع میکنیم، بازی ها تازه شروع میشه. امام صادق علیه السلام در تحف العقول میفرماید خداوند متعال بناش اینه، نزدیک ما اهل بیت، از ما اهل بیت، شاید منظورشون اینه که اصلا از سادات، از بنی هاشم، یه کسانی رو میاره پیش ما، از ما اهل بیت بزرگ میکنه از نظر اعتباری تو مردم. بعد که اینا بزرگ شدن از نظر اعتباری منحرف میشن. خیلی بده دیگه. یکی نزدیک امام باشه، جزو خودیای امام باشه، وقت شما شازده از کجا افتادی؟ آسمون شکاف فرش شما افتادی که یه همچه امتحاناتی تو انقلاب ازتون نگیرن، آدم خوباتون خراب نشن که امتحان نشین. شما کی هستی مثلا؟ یکی از انواع امتحانات اینه که شما نه فقط باید امامو دوست داشته باشی، بلکه باید دوست امام هم دوست داشته باشی. میفرماید یه حرفی رو از یکی از دوستان ما قایم کنی که بخوای بعداً ضایعش کنی. من امام رضا با خودم عهد بستم یه همچی آدمی رو دائما نفرین کنم. بابا فداتون بشم ائمه هدا، امتحانای خودتون بسته برای ما دیگه، شما ول نمی‌کنید از امتحان. میفرماید این به من ارادت داره، تو چرا بهش بی‌احترامی کردی؟ رفقا ولایت گریزی آدما رو یه جاهایی باید دید. بعضیا مقهور شهرت و عظمت و نام تاریخی بلند علی ابن ابی طالب میشن. آدمیزاد باهوش زرنگ مکار، مگه دیوونه است بیاد بگه من ولایت علی ابن ابی طالب رو قبول ندارم؟ خب اون ولایت گریزی پنهانش کجا باید خودش رو کنه؟ یکی از مریدای علی ابن ابی طالب و کافیه بگه نه بابا من اینو قبول ندارم، رفت ته جهنم. آقا اختلاف سلیقه است. خب حالا بعدا معلوم میشه دیگه. ما میتونیم اختلاف سلیقه داشته باشیم بله، ولی اینی که تو گفتی ممکنه اختلاف سلیقه نباشه، ممکنه در حد امکان و احتمال. بعضیا عقده ولایت گریزی خودشون رو سر مریدای اهل بیت، مریدای ولایت مدار اهل بیت خالی میکنن. تو متکبر باشی، خدا از تو بدش میاد، بوی بهشتم نمیذاره به مشامت برسه. تو واقعا تواضع داری به خدا یا نه؟ تواضع تو میخوای به خدا اثبات کنی، محوری در این امتحانش اینه. میفرماد تو میخوای
در مقابل من تواضع کنی، به ولی من تواضع کن من ببینم، به ولی من تواضع کن من ببینم.